سلام به همگی شما بیننده های نازنین یوتیوب چینل هنرهای دستی نلیا، خوش آمدین به ویدیوی جدید من. اما قسمی که میبینین بازم با یک دیزاین یا نمونه مقبول گراف آمدیم. یک دیزاین بسیار مقبول است برای سرمیزی دستمال و هر نوع دستوزی که شما دوست داشتین. در این ویدیو میخوایم یک ست مکمل سرمیزی و دستمال دوخته و با شما عزیزا شریک بسازم. ویدیو را تا آخر بیننده باشین، بسیار نمونه خوش رنگ و مقبول است و در آخر ویدیو ببینین هم سرمیزی و هم یکی چند تا دستمال داره و چطور دوخته شده، اطرافش چه رقمی دوخته شده. ایره شما در آخر ویدیو خواهد دیدین. دوستای نازنین لطفا ویدیوهای مرا لایک کنین و عزیزایی که برای بار اول است از چینل دیدن میکنن، دوستای نازنین اگر از موضوعات چینل خوشتان آمد چینل سابسکرایب کنید و با دوستا و عزیزایتان شریک بسازین. با ما باشین تا آخر ویدیو.
تشکر از ویدئو عزیزایی که مرا تا آخر ویدیو همراهی کردن. این هم سرمیزی، این گوشه سرمیزی است و این هم وسط سرمیزی. بسیار مقبول است. یک دیزاین خوش دوخت، خوش رنگ، جدید و آسان است. شما میتونین این را به زودترین فرصت، یعنی بسیار با یک مدت کم این را بدوزین. یک ست سرمیزی و دستمالی هم دستمالایش است. البته یک دستمالش کمک دوختش باقی مانده و این هم اطراف دستمالا است که سرمیزی را هم از این لیسای ظریف و مقبول ماشینی گرفتیم. شما اگر وقت داشتین میتونین ببافین چهار طرفه از اینا را. خدا کنه خوشتان آمده باشه. ویدیو را لایک کنید. تا ویدیوی دیگر، خدا.